سلام، روز همگی بخیر. امروز میخوایم یه آزمایشی بکنیم که اگر بنا به دلیلی، بنا به شانس، یه سیاهچاله بیاد از داخل منظومه شمسی عبور بکنه، چه بلایی سر منظومه شمسی میاد؟ آیا اصلا اتفاقی میفته یا نه؟ من اینجا میام یه سیاهچاله انتخاب میکنم به ابعاد، حالا تو آزمایش اولمون سایز خود خورشید باشه. این سیاهچاله‌مون البته جرمش برابر خورشیده، خب شعاعش خیلی کمتره، میریم میبینیم چقدره و این رو مثلا هدفگیری میکنم به سمت اون سمت منظومه شمسیمون که این بیاد فقط عبور کنه از داخل منظومه شمسی و سایزش هم اگه بخوایم اینجا ببینیم 2.95 کیلومتره. ببینیم این سیاهچاله اینجاست، داره حرکت میکنه، راه افتاده بره. سرعتش رو من کم میکنم. تو حالت عادی منظومه شمسیمون میبینیم که گردشش یه حالت نرمال خودشو داره و همه سیارات تو مدار خودشون دارن میچرخن. این سیاهچاله ما اینجا راه افتاده، حرکت کرده، داره میاد. جرمش اندازه خود خورشیده، قطرش هم که دیدیم با هم 2 آره، شعاعش در واقع کمتر از 3 کیلومتره. در واقع ما جرم خورشید رو اگر انقدر فشرده بکنیم، خود خورشید رو انقدر فشرده بکنیم به شعاع کمتر از 3 کیلومتر برسه، در واقع تبدیل به سیاهچاله میشه. خب این حرکتش رو شروع کرده، داره میاد. اینجا تو مسیرش میبینیم داره میاد، از بالا سر خورشید عبور میکنه. احتمال برخوردش با خورشید هم وجود داره. بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. یه ذره سرعت شبیه سازی رو بیشتر کردم. کم کم احتمالاً اینا از مداراشون شروع کنن خارج شدن، چون همونقدر که گرانش از سمت خورشید داره جذبشون میکنه، اینورم سیاهچاله همون کارو میکنه. همین الان میبینیم که مارس داره مدارش تغییر میکنه. ببینیم زمین چه بلایی سرش میاد. خب این داره میره. خب خورشید هم ما اینجا میبینیم که شروع به حرکت کرد. خود خورشیدم میبینید اینجا داره حرکت میکنه به سمت سیاهچاله بیاد. خب پس اینا هر دوشون دارن همدیگه رو جذب میکنن، هم سیاهچاله‌مون هم خود خورشید. ببینیم مدارمون چه تغییری میکنه بعد از عبور این سیاهچاله. سر راهش هم داره یه سری این شهاب سنگ و سنگ هایی که تو فضا سرگردونه رو داره میبلعه. مدارا میبینیم داره تغییر میکنه. مارس تغییر کرد، زمین احتمالا تغییر کنه. حالا سرعت شبیه سازی کمه که ما بتونیم صحنه رو ببینیم، ولی خورشید کاملا مشخصه که از جاش خارج شده، داره به سمت سیاهچاله میاد. اگر برخورد کنن که خب خورشید بلعیده میشه. بقیه سیارات تو مدارشونن ولی کم کم دارن خارج میشن. اینجا ما ونوس هم میبینیم که داره خارج میشه. خب اینا قشنگه به هم نزدیک دارن میشن. ببینیم چه اتفاقی برای خورشید میفته، اون صحنه بلعیده شدنش رو بتونیم ببینیم. این چی میشه به خورشید؟ سرعت شبیه سازی رو خیلی کم میکنم که این برخورد احتمالی رو بتونم اینجا ببینمش. میبینیم از زاویه دید خورشید سیاهچاله داره میاد سمتش. خب خیلی بهش نزدیک شد. هر دوشون در واقع دارن میان سمت هم. حالا من چون
رو خورشید کلیک کردم. اینجا خورشید به نظر داره بی حرکت میاد، ولی در واقع میبینید خط حرکت خورشید و هر دو دارن به سرعت سمت همدیگه میان و اینجوری احتمالاً خورشید نابود میشه. درسته جرمشون یکیه، ولی خب اون گرانش بالا، اون فشردگی زیادی که سیاهچاله داره، حالا حداقل تو این شبیه ساز نشون میده که سیاهچاله وقتی به هر جرمی نزدیک میشه اونو ناپدید میکنه، در واقع میبلعتش و به همون میزان به جرم خودش افزایش پیدا میکنه. خب ببینیم اینجا تغییراتی میتونیم روی خورشید ببینیم کم کم. احتمالا اینجا ببینیم کم کم خورشید تیکه‌هاش جدا میشه از هم. تو واقعیت که همون طرح اسپاگتی رو داره دیگه، یعنی در واقع هر جرمی به سیاهچاله نزدیک بشه شبیه اسپاگتی در واقع بلعیده میشه، که حالا توی سناریوی دیگه، توی فیلم دیگه اونم سعی میکنم نشون بدم. خیلی نزدیک شدن به هم دیگه. هم سیاهچاله‌مون ببینیم چی میشه. اینجا دیگه در همین لحظاتی که خورشید رو ببلعه. یه ذره دوربینو میارم عقب‌تر از زاویه دید خورشیدم ببینیم اینو. خیلی بهش نزدیک شد و اتفاقی که میفته و از کنارش، از این زاویه فکر کنم بهتر بتونیم ببینیم که داره اینجا بهش نزدیک میشه. این مقیاس در واقع اندازه‌شون هم میتونید ببینید، در واقع اینا هر دوشون یه جرم دارن، این سیاهچاله ما و این خورشید ما. ولی خب این 3 کیلومتره، خورشید خیلی بزرگتر از این حرفاست، فکر میکنم بالای 1,200,000 کیلومتر یه همچی چیزی باشه عددش. رو خود خورشید من الان بزنم شعاع خورشید، حالا به اندازه یک شعاع خورشید اینجا زده، به کیلومتر تبدیلش بکنم شعاعش، آره دیگه شعاعش 695,000 کیلومتره، در واقع قطرش همون بالای 1,200,000، یعنی تقریبا میشه 1,300,000 مثلا، حالا 80-90,000 کیلومتر. و این دوتا یه جرم دارن. الان من باز نزدیک میشم ببینم اینجا چه اتفاقی داره میفته، چه بلایی سر خورشید میاد. و احتمالا ناپدید بشه خورشید در این لحظه. ناپدیدش کرد دیگه. حالا من میخواستم صحنه کیسانی شدنش هم ببینم میشد، حالا دقت اگه بکنیم
یه تصویرای کوچیکی از اون حالت اسپاگتی رو میشد دید، ولی حالا اینجا دیده نشد. و میبینیم خورشید اصلا حذف شد از منظومه شمسی. یه سیاهچاله داریم. حالا این سیاهچاله‌مون ببینید 2 برابر جرم خورشید جرمشه و خورشید هم بلعیده، حالا جزئی از خودشه و کامل میبینید مدارای سیارات دیگه تغییر کرد. یعنی هر کسی داره برای خودش توی مداری حرکت میکنه. من از شبیه سازی سریعتر میکنم. احتمالاً اونایی که نزدیکترن الان براشون سیاهچاله میشه خورشید جدید دیگه. یعنی اینکه دور و بر سیاهچاله بچرخن. میبینید اومدن دور سیاهچاله. زمین ما اصلا دور زد اینجا. وضعیت زمین چی جوریه؟ دماش داره کاهش پیدا میکنه. خب اینها دارن خیلی نزدیک میشن به سیاهچاله. زمین چی؟ ببینیم احیانا بلعیده میشه. نه، رفت تو مدار جدید خودش قرار گرفت. اونقدر نزدیک نشد به سیاهچاله که بلعیده بشه. و میبینی اینجا مدارش به خاطر اون گرانش سیاهچاله مرتب داره تغییر میکنه و هر کدوم سیارات به یه سمتی دارن برای خودشون میرن. اینجا مارس اومد بهش نزدیک شد. ببینیم این چه بلایی سرش میاد. اینم هیچ دور زد دورش. هیچ کدوم از اون شعاعی که در واقع انقدی که نیاز هست به سیاهچاله نه، هیچ کدوم نزدیک نشدن که بلعیده بشن و از اون مرزی که باید نزدیکتر بشن نزدیکتر نشدن. خب این مدار جدیدشونه. میبینیم اینا با یه سرعت متغیری. حالا یه نکته جالبی هم که هست، وقتی به سمت سیاهچاله میرن و تو مدار جدیدشون اونجا یه سرعتشون خیلی زیاد میشه، دوباره برمیگردن کم میشه. الان خود زمین رو ببینید، اینجا سرعتش الان 12 کیلومتر بر ثانیه است، ولی الان وقتی میره به سمت سیاهچاله یهو سرعتش افزایش پیدا میکنه. اینجا الان میبینید داره میره به سمت 46 کیلومتر، 50 کیلومتر، 60 کیلومتر. یعنی اون لحظه‌ای که میخواد دور سیاهچاله بچرخه الان تو حد اکثر سرعت ببینید زمین سرعتش به 305 کیلومتر بر ثانیه رسید. دوباره کاهش پیدا کرد. یعنی تو مدار بیضوی که ایجاد شده اون لحظه‌ای که به سمت سیاهچاله دارن میرن تو اون مسیر کوتاه‌تر بیضی سرعتشون خیلی زیاد میشه و قابلیت حیات هم اینجا من در سطح زمین بخوام بررسی کنم، از دید شبیه ساز قابلیت حیات هنوز وجود داره چون داره به پارامتر دما نگاه میکنه، ولی خب دما داره میاد پایین. یعنی که ببینید متوسط دما به منفی 22 درجه رسید. احتمالاً تو طولانی مدت اینا همینجا تو این شکل بالا هم میبینید که زمین داره یخ میزنه و وقتی یخ بزنه خب اون قابلیت حیات هم سقوط بهش میده. من یه ذره شبیه سازی رو سریعتر میکنم. ببینید هر کدوم سیارات یه طرفن. اینور جوپیتر برای خودشه، اونور زحل برای خودشه و این سیاهچاله داره حرکتشو میکنه و اینا دورش میچرخن. زمین رو من روی سرعت رو زیاد کردم که وضعیت آینده زمین رو ببینم. مثلا چند سالی از زمین گذشته میبینید دمای متوسط، چون خورشید دیگه حضور نداره، گرمایی دریافت نمیکنه و اینجا الان زمین به منفی 90 درجه رسید. قابلیت حیات سطح زمین میبینید داره میاد پایین. شد 81. احتمالاً یه ذره دیگه بگذره به 0 میرسه چون به سرعت داره دمای زمین میاد پایین و این سیاهچاله داره برای خودش حرکت میکنه. همه رو اونایی که بهش نزدیکن دارن دورش میچرخن، اونایی هم که ازش دور شدن که دیگه هیچی، تو مداره خودشون دورن برای خودشون میرن. ولی خب نکته ای که هست این همون گرانش رو داره خورشید و حتی 2 برابر جرمش الان 2 برابر خورشیده. برای این سیارات رو نگه داشته ولی خب گرمای دیگه بهشون نمیده، مسیرهاشون کامل متفاوت شده و اینم نکته ای که من اینجا میتونم ببینم. خب هیچ، اینم که اینجوری. پس عبور یه دونه سیاهچاله حتی با جرم خورشید که بر اساس اتفاق مسیرش افتاده از داخل منظومه شمسی عبور کرده، اومد اصلا کلا منظومه شمسی رو زیر و رو کرد، مدارا رو عوض کرد، حیات رو تو زمین از بین میبره و کلا شرایط همه سیارات رو تغییر داد. هر کدوم اینها هم که زیادی بهش نزدیک بشن مثل خورشید که خب اصلا بلعیده میشه.
خب ممنون این ویدیو رو دیدید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. Girls with their nails done. Girls with their